عالی بود. با پوستشو بذاریم این تو. چند تا تخم انداختی؟ دو تا. آفرین. اینم سومیشه. بشکن. خب بنداز توش. روشن کن. اینجا کن. ماما بذارتش دیگه با هم منتظر بمونیم که کیکمون پخته بشه. این به درد نمیخوره. بده بخورمش. بده چیزی داشته. بده بانم بخورمش. چی بخوری؟ بخورمش. چی بخوری؟
میشه.